کمتر از 24 ساعت به سیرک انتخابات جمهوری اسلامی مانده است. جمهوری اسلامی چقدر در فریب مردم و ملت ایران موفق بوده است؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت سعید قاسمی نژاد است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. سعید، آیا جمهوری اسلامی موفق شده که در سیرک انتخاباتش دوباره عوام فریبی بکنه و مردم رو فریب بده؟ چون از تمام نیروهاش، از خاتمی و اینها همه استفاده کرد، حتی کسانی که در دوره‌های قبل یه طوری داشتن میگفتن که آقا ما از جمهوری اسلامی عبور کردیم، ولی خب دیدیم مثلا اومدن که از این سیرک انتخابات حمایت کردن. چقدر موفق بوده؟ توی جامعه تا جایی که حالا آدم میپرسه از دوستان و آشنایانی که در ایران هستند، شور و شوقی در خیابان مشاهده نمیشه به اون صورت. من در اینستاگرام هم خیلی شور و شوق خاصی نمیبینم. توی توییتر چون به هر حال فضای کوچیکتری، سرمایه گذاری بسیار زیادی، جناح‌های مختلف جمهوری اسلامی، جناح‌های مختلف ائتلاف 57 کردن، با این عملیات لایک ریزی و اینا یک چیزی دیده میشه. ولی فراتر از اون من تا الانی که هستیم موج خاصی نمیبینم. ولی نکته‌ای که بسیار جالب برای من اینه که به قول خود این آقایون، این که میگن سطلی سپاهی، شما این سطلی سپاهی ها رو نمیبینید که بخوام برن رأی بدن. همه اینایی که میگن ما نمیدونم بعد از بررسی های فراوان و با نمیدونم چشمی گریان و نمیدونم عقلمون اینطور گفت و دلمون اینطور گفت و اینها میخوایم بریم رأی بدیم به این پزشکیانی که خودش لباس سپاه میپوشه، یونیفرم سپاه میپوشه، و بعدم میگه که خط قرمز من اینه که فرمایشات مقام معظم رهبری اجرایی بشه، حتما هیچ کسی نمیتونه علیه اون حرف بزنه. خب همینایی هستن که در واقع به جریان پادشاهی خواه فوش میدن، تهمت سپاهی میزنن. همینا هستن که الان دارن میگن که خب ما میخوایم بریم رأی بدیم. اینم به نظرم نکته خیلی مهمی در این سیرک انتخابات بود و این یه فرایندی بودش که جدید هم نیستش. حقیقتا ما این رو بعد سال 88 هم دیدیم. یعنی یک سری از این کسایی که از در واقع دایره قدرت ثروت بیرون گذاشته شده بودن، اون موقع اتفاقا خیلی رادیکال بودن. یعنی در این مسئله تحریم ها که حالا من خودم بیشتر درگیر اون بودم، خیلی از گراهای این که چه کسانی وابسته به شبکه های مالی جمهوری اسلامی هستن، از در اون فاصله از دل همین شبکه های اصلاح طلب می اومد. اینها سال 92 که شد و یک فرصتی فراهم شد که بتونن دوباره برگردن سر سفره انقلاب، بلافاصله تمام اون رادیکالیسم فیکشون رو فراموش کردن و شروع کردن به همین حرفایی که الان میزنن. خب اون موقع خیلی موج بزرگتر بود البته قاعدتاً. الان یک موج کوچیکی، الان یک موجی هستش که میگم بین همین کسانی هستش که اینا وابستگی دارن به جمهوری اسلامی، منفعت میبرن. اما نکته‌ای که هست اینه که این فراینده که قبل وقتی اینها از قدرت کنار گذاشته شدن میان رادیکال میشن، میان دنبال این میافتن که اصلا برای اپوزیسیون رهبر تعیین بکنن. بعد دم انتخابات که میشه اینها دوباره برمیگردن به تنظیمات اولیه. بعد اگر که در واقع در این سیرک انتخابات کاندیدای مورد نظرشون پیروز نشه، دوباره برمیگردن به اینکه بله ما تحول خواه هستیم و حالا ما هم نمیشه برانداز هستیم، انا شریک. اینکه برانداز ها چی کار میخوان بکنن باید نظرات ما رو در نظر بگیرن و اینها. این یه فرایندی هستش که خب داره تکرار میشه. خوبیش اینه که هی دائم کوچیک‌تر میشه. یعنی این طیفی که هستن که این کار رو میکنن، این طیف هی کوچیک‌تر و کوچیک‌تر میشه.
دو تا نکته رو اشاره کردی که در مورد توییتر صحبت کردی که به باور من جامعه ایران جامعه توییتری نیست. توییتر یک بخشی از جامعه ایرانه که به باور من بخش عظیمی از فضای توییتر دست سایبری های جمهوری اسلامی است و جمهوری اسلامی نقش خیلی مهمی در فضا سازی واسه توییتر داره. متاسفانه رسانه‌های فارسی زبان سعودی هم از توییتر خیلی تحت تاثیر اخبار، اتفاقات و ترندها در توییتر هستن. خیلی وقتها در مورد بحث اون افرادم که گفتم نمیدونم مشخصا در مورد چه افرادی داری صحبت می‌کنیم، ولی به باور من جمهوری اسلامی به دنبال اینه که اپوزیسیون ساخته شده خودش رو به مردم معرفی بکنه که چرا که دست پرورده خودش، فرزندان خلف خودش هستن این افراد. سالی که الان دو تا سوال خیلی عمده و بزرگ ازت دارم. یک سال در مورد ظریف اول بذار سوال کنم. در این میتینگ هایی که در این سیرک انتخابات بود، خب ظریف خیلی بالا پایین کرد، خودش رو بالا پایین میزد که بتونه فضایی رو ایجاد کنه و یه شور حسینی به این سیرک انتخابات بده. در یکی از سخنرانیاش برگشت گفت که خیلی مهمه که مردم وارد رأی بدن و خیلی مهمه این که مردم تعیین کنن چه کسی وارد پاستور بشه. آیا مردم تعیین کننده این هستن که کسی وارد پاستور بشه یا نه؟ و از طرف دیگه خود ظریف در یکی از حداقل در یکی از مصاحبه‌هاش رسما اعلام میکنه که در پاستور هیچ سمتی نداره. در وزارت امور خارجه تصمیم گیرندش اون مصاحبه کننده ازش میپرسه 1 تا 10 میگه 0، هیچ تصمیمی دست من نبود. و اینها چطوره که الان نظرش برگشته و تصور میکنه چه اتفاقی افتاده؟ آیا اتفاقی افتاده در این دوره که محمد خاتمی هم میاد میگه الان فرق میکنه با دوره قبلی؟ دوره قبلی من رأی ندادم، الان فضایی باز شده. چه فضایی باز شده الان؟ اینا دلیلش اینه که اینا زائده های جمهوری اسلامی هستن و هر چی که نظام به اینها بگه اینها عمل میکنن. با کوچکترین گوشه چشمی که به اینها نشون داده بشه، اینها در واقع 4 دست و پا برمیگردن و برای اینکه بعبع بکنن برای نظام جمهوری اسلامی. همونطور که گفتی خب ظریف اختیاری روش خودش هم نداره، چیکار میخواد بکنه؟ این کاندیداهایی که الان هستن، همین پزشکیانی که اینا میگن نمیدونم این اصلاح طلب هست و فلان اینا، میگم این لباس سپاهی میپوشه دیگه. میگه که من نمیدونم برای دفاع از سپاه، میگه که من هرچی مقام معظم رهبری بگه همونه. خب این کاندیدا از این بهتر برای جمهوری اسلامی سپاه. اون یکی که مثلا وزیر سابق آقای روحانی، این آقای پور محمدی، واقعا نماینده اعتدالیونه در این انتخابات. یه قاتلیه مثل خود رئیسی با هم آدم کشتن. من یه مصاحبه ازش دیدم میگه کارنامه من اینه که من کمتر حکم اعدام دادم. این یه واقعا همونطور که شاهزاده گفت یک سیرکی هستش و فکر میکنم واقعا بعد این همه سال دیگه همه حرف ها زده شده، کارنامه ها روشنه. الان جمهوری اسلامی راجع به بحث آزادی و نمیدونم توسعه سیاسی اینا که من دیگه فکر نمی کنم هیچ کسی باشه که فکر بکنه از در این انتخابات آزادی و توسعه سیاسی میاد. راجع به بحث اقتصادی میگن دیگه. الان جمهوری اسلامی 45 سال حاکمه. در این 45 سال بخش عمده این 45 سال که دست همین اعتدالیون و اصلاحیون اینا بوده دیگه. آقا میرحسین موسوی، هاشمی رفسنجانی، محمد خاتمی، حسن روحانی، این بخش عمده این 45 سال دست همین جماعت بوده دیگه. خب کارنامه این 45 سالی چی هستش؟ کارنامه این 45 ساله در حوزه تورم 2 رقمی در 4 دهه. شما وقتی برمیگردید قبل انقلاب، بعد این انقلاب اینها نرخ سالانه تورم متوسطش 20%. یعنی همه اینها رو با هم جمع کنید متوسط بگیرید. در فاصله 1960 تا 1978 نرخ تورم ایران حدود 7%. نرخ رشد در 45 سال جمهوری اسلامی در این 4 دهه حدود 2%. این زیر نرخی هستش که در منطقه خاورمیانه و شمال آفریقا هستش. اصلا قابل مقایسه با نرخ رشد پیش از انقلاب که اصلا نیست.
درآمد سرانه به نرخ ثابت یا همون چیزی که بهش میگن درآمد سرانه واقعی در جمهوری اسلامی هنوز برنگشته به نرخی که در سال 1978 بوده. یعنی ایرانی ها ظرف این 4 دهه فقیرتر شدن. خیلی ساده. خب این 45 سال که همش بیشترش دست اینا بوده دیگه. این 45 سال یه 8 سالش دست احمدی نژاد بوده، یه مدت هم دست این رئیسی که سقط شد رفت. بقیهش همه دست اصلاح طلب و معتدل و اینا بوده دیگه. هر آشی که الان وجود داره دستپخت همیناست. اگه خیلی خوشمزه است خب میگیم که آقا خب بریم دوباره برش گردیم. اگر بدمزه است خب برگردوندن اینا که اثری نداره، که کل نظامه که این دستاورد رو داشته، خصوصا در شرایط فعلی که دیگه یعنی همه میدونن که سیاست ها از دفتر رهبری میاد. این قوه مجریه و مقننه و اینها نهایتا دستیار خامنه ای هستن، برای اینکه حالا سیاست هایی که اون میگه رو اجرا کنن. هر جا هم که به نظر خامنه ای خوب اجرا نکنن یا به قدر کافی اونجوری که اون میپسنده اجرا نکنن، انقدر دستگاه های دیگه این دور و بر درست کرده که میدونه اونو. مثلا در همین سیاست خارجی، اصلا این سیاست خارجی منطقی اصلا دست دولت نیست، دست سپاه قدس. خب الان جمله تموم شد، سوالمو بپرسم؟ بله. اوکی. حالا قبل از اینکه سوالمو بخوام بپرسم دو تا نکته رو بگم. یکی در مورد این که در مورد اصلاح طلب ها که گفتی، من هم بر این باور هستم که اصلاح طلب ها جنایتی که کردن و خیانتی که به ملت و به مردم و فرهنگ ایران کردن خیلی بیشتر از خمینی و خامنه ای. تکلیف ما با خمینی و خامنه ای و اونها مشخص، رو وایسادن میگن آقا ما شما رو قبول نداریم، ما هم اونها رو قبول نداریم. چرا؟ چون که به دنبال فردای ایران و آینده هستیم و خواهان بقای فرهنگ ایران و ایرانی هستیم. اما اصلاح طلب ها وقتی که میان در لباس میش نزدیک میشن و عوام فریبی میکنند، اینه که در این چند دهه جامعه رو انقدر عقب زده و جنایتی که اینا کردن خیلی وحشتناکتر و کثافت‌تر از جنایت هایی است که خامنه ای کرده. نمیگم خامنه ای آدم درستی، اون هم آدم کثیفی، اما اینها از اون کثافت کثیف‌تر هستند. در مورد تاجزاده هم نمیدونم این روزا چرا غایب نیستش. آقا نگران تیمای تاجزاده یا کسایی که بهش دسترسی دارن باش تماس میگیرن، یه سرفه‌ای بکن، یه چیزی بکن که آدم بفهمه زنده هستی. واقعا نگران تیم که اینقدر سکوت کردی. به هر حال در هفته‌ها و ماه‌های گذشته افرادی مثل مهدی نصیری و دیگران صحبت از تاجزاده تا شاهزاده تا تاجزاده می‌کردن. این سکوتش نمیدونم بخوای در مورد سکوت تاجزاده صحبتی داری یا سوالمو بپرسم؟ حالا ما منتظریم که ایشون حالا نظری داره بگه دیگه. حالا خیلی هم انتظار بی‌صبرانه‌ای نداریم، ولی حالا در حال راجع به همه چیز حرف بزنن، راجع به انتخابات هم حرف بزنن دیگه. همین. نمیدونم وقتی که از داخل زندان مثلا نرگس محمدی صندلی میفرسته بیرون، یا اینکه نمیدونم دم و دقیقه مصاحبه میکنه آقای تاجزاده، نمیدونم چه جوریه که سکوت کرده. اون صحبتی هم که فائزه هاشمی کرد، گفت که من شرکت نمیکنم، به باور من یه وسط بازی بود، چون که خب محمد خاتمی هم دوره قبل گفته شرکت نمیکنم، الان اومد اینجوری توجیه کرد و این چرند رو گفت که فضا باز شده، فضایش بازی نشده، شورای نگهبان بوده. این چند نفری که اومدن، حالا دو سه نفرشون هم که 2 نفرشون از صبح تا الان که انصراف دادن به نفع رفیقای خودشون رفتن کنار، همشون از یه جا اومدن دیگه، همشون داخل از یک کاسه در اومدند و هیچ فرقی نمیکنه. اون صحبت فائزه هاشمی هم به باور من شدیداً وسط بازی بود. اینکه من چی نمیکنم، دقیقاً آقا ملت دیگه فریب نمیخورند. اما بیام سراغ خودمون، چقدر اپوزیسیون موفق بود در آگاه سازی جامعه، در این که در زمین جمهوری اسلامی بازی نکنه در این 1-2 هفته. چون به باور من حالا رسانه‌های سنتی که رسانه‌های ماهواره‌ای تعریف میشن در جهان امروز، به نظر من در زمین جمهوری اسلامی بازی کردن، اون کارهایی که جمهوری اسلامی میخواست و اون صحبت‌ها و یه جورایی اصلا پاشنه پروموت کردن این سیرک انتخابات بودن. چقدر اپوزیسیون اصلا برنامه داره واسه اینجور مواقع؟ چون وقتی ما نمیتونیم بیایم بگیم آقا آماده انقلاب بشیم، جامعه آماده انقلاب بشه، برنامه اپوزیسیون الان چیه؟ الان به عنوان مثال اگر فردا
که بعد از رأیگیری که انجام میشه اینها مردم اونهایی که اومدن رأی دادن آقا نمیدونم مثل 88 بشه، اختلافی بیاد یا اینکه تقلبی بشه یا چیزی بشه، آیا اپوزیسیون برنامه‌ای داره واسه هدایت مردم به سمت درست؟ آیا اپوزیسیون برنامه‌ای داره برای بیرون آوردن مردم واسه رقم زدن یا جلوتر بردن اون انقلاب ملی، یا اینکه نه همین منتظریم ببینیم چه اتفاقی میفته و بعد هم اون موقع برنامه‌ریزی بکنیم؟ من فکر نمی‌کنم که این زمین سیرک انتخابات زمین بازی اپوزیسیون هست به این معنا که حالا بیاد خیلی شور و شوقی بده به این. فکر می‌کنم همین کار که بی توجهی تا یه حد زیادی علیرغم که حرفای خودش رو میزنه راجع به اینکه چرا از دل انتخابات چیزی در نمیاد، به نظرم بهترین کاره برای اینکه خیلی هم درگیر شدن در همچین مسئله‌ای در واقع یه جور پروموت کردنشه. و از این نظر من فکر میکنم که تجربه خب جدیدی بود با توجه به اینکه در فضای جامعه هم شروع شد خاصی وجود نداشت و تصور من اینه که حالا چه با برنامه ریزی چه بدون برنامه ریزی یه تجربه جدیدی شده برای اینکه دیده بشه که آیا با علیرغم زدن حرفهای خودمون آیا بی‌توجهی به این یک گزینه بهتری هست تا اینکه بخوایم در واقع کامل وارد این میدون بشیم یا نه. حالا باید دید که چطور هست. آیا بعد مثلا این سیرک انتخابات ما شاهد یه چیزی مثل 88 هستیم؟ به نظر من بسیار بعیده. یعنی چه کسی میخواد این کارو بکنه؟ برای اینکه داستان 88 خب دلیلی که اتفاق افتاد این بود که از درون به هر حال جرقش از درون خود نظام خوردش. برای همین هم هستش که تعداد زیادی مردم اومدن بیرون، برای اینکه یک حس امنیت حداقلی بودش. آیا مثلا دعواهای درون نظام بر سر انتخابات به یک همچین جایی میرسه؟ من فکر نمی کنم. خب آخه سعید نکن جمهوری اسلامی قابل پیش بینی نیست، هیئتی مدیریت میشه، همیشه هیئتی در این 45 سال گذشته مدیریت شده. یکی مثلا به عنوان مثال مثلا یکی از کارهای مضحک همین کاندیدهای نمیدونم پوششی که میان که فضا رو درست کنن یا اینکه هر اتفاقی در جامعه ایران میفته قابل پیش بینی نیست که ما بگیم آقا بر اساس داخل جامعه اروپا یا در جهان غرب بر اساس نمیدونم اون استراتژی های سیاسی که احزاب پیش میبرن، چون احزاب آزادانه میتونن کار بکنن، میشه پیش بینی کرد که آقا مثلا در 5 ماه آینده فلان حزب میتونه همچین حرکت اعتراضی رو رقم بزنه. داخل ایران همچین چیز قابل پیش بینی نیست، هر لحظه احتمال داره این اتفاق بیفته. اگر بیفته آیا اپوزیسیون برنامه‌ای دارد یا ندارد؟ اگر بیفته غالباً اپوزیسیون با توجه به اینکه درس هایی که از بعد جنبش مهسا گرفته طبیعتاً باید برای اون اساس عمل بکنه، ببینه آیا امکان این که در واقع ما بریم به سمت پدید آوردن یک میدان میدونی. برای اینکه من بیشترم صحبت کردیم راجع به این راه سرنگونی جمهوری اسلامی این است که شما بتونید در شهرهای مختلف در ابعاد گسترده تظاهرات برگزار بکنید، تظاهراتی که تداوم پیدا بکنه، جمهوری اسلامی رو بکشه پایین. اگر شد از طریق این که از یک طرف قدرت مردم بیشتر شده باشه، از طرف دیگه در درون خود دستگاه حکومت شکاف ایجاد بشه. طبیعتاً در اون مسیر با توجه به درسایی که گرفته باید حرکت بکنه، اما این چیزی نیستش که همونطور که گفتی به این دلیل که فضای جامعه فضایی هستش که پیش بینیش سخت و دشوار هست، این چیزی نیست که شما بتونید از الان راجع بهش برنامه ریزی بکنید. کاری که اپوزیسیون میتونه بکنه این هستش که آماده باشه برای وقتی که اون جرقه میخوره بتونه استفاده بکنه. و مهمترین عامل برای استفاده کردن هم این هستش که بتونه سریع تصمیم بگیره. یعنی یکی از مشکلات اپوزیسیون این هستش خب نمیتونه سریع تصمیم بگیره. برای همین هم هستش که من با این
حرفایی که راجع به رهبری شورایی و نمیدونم بریم 15 نفر آدم بیاریم جمع بکنیم اینا با هم رهبری کنن، من با اینا مخالفم. برای اینکه اصلا این 15 نفر تا بخوام بیان با هم مشورت بکنن و نمیدونم بحث بکنن و تصمیم بگیرن، اصلا اون فرصت رفته. اون چیزی که ما در اپوزیسیون بهش احتیاج داریم گرد آمدن حول یک فردی هستش که اون فرد در واقع یک دستگاه اجرایی داره خودش درست بکنه که بتونن فرآیند انقلاب رو هدایت بکنن. من تصور میکنم یکی از نقدهای بزرگی که ما با اپوزیسیون میتونیم بزنیم عدم وجود رفتارهای تشکیلاتی، چیزی که شاهزاده رضا پهلوی حداقل در 1 سال و 2 سال گذشته به کرات در موردش صحبت کرده، اما خب حداقل ملی گرایان این کار رو نکردن، کار تشکیلاتی یا اینکه تشکلی شکل بگیره برای تضمین. حتی در همین برای تولد مجید رضا رهنورد نتونستیم یک تظاهرات یک دست در اروپا و امریکا با یک پوستر با یک شکل منظم یک سازماندهی چیز داشته باشیم. این ضعف رو من شدیداً احساس میکنم و فکر میکنم که این ضعف باید هرچه سریعتر یه فکری به حالش کرد. وظیفه شاهزاده رضا پهلوی هم نیست که فکری به حالش بکنه. اون احزاب، اون جبهه ها، اون گروه های سیاسی به جای منفعت طلبی، به جای سودجویی، به جای اینکه به شاهزاده عکس یادگاری بگیرن و بعد کار عملیاتی انجام ندن، باید به بحث تشکیلاتی، چون به هر حال جمهوری اسلامی یک حکومتی است که 45 سال داره مدیریت میکنه، کار تشکیلاتی رو بلد، بازی روانی رو بلد، ارتش سایبری داره، پول داره، مشروعیت داره. از اون طرف یک سازمان منفوری مثل مجاهدین خلق وجود داره که کار تشکیلاتی رو به راحتی بلدن، نمیدونم آموزش تشکیلاتی دیدن. ما مردم عادی هستیم، شهروندان عادی هستیم که باید آموزش ببینیم. هیچ نمیتونیم هم بگیم آقا خرد جمعی در یک جایی همه رو پیوند میده. آقا یه بحث تشکیلات باید وجود داشته باشه. وقتی که این گونه نگاه میکنی، انقدر منطقی برخورد میکنی و این گونه به افراد و به مواضعشون باشون برخورد میکنی، میگی که آقا من عملکرد رو نگاه میکنم، چرا به تو، به امیرحسین اعتمادی و دیگران فرقه جنون میگن نمیدونم افراطی و نمیدونم؟ پس چرا وقتی که اینجوری منطقی دارید نگاه میکنی، چرا متهم به رفتار افراطیگری میشید یا اینکه نمیدونم متهم به چیزهایی میشید که اصلا با این نگاه و تفکری که دارید در تناقضه؟ خب اینو باید با اونا مصاحبه کنی، از اونا بپرسی. اونا که پای مصاحبه با من نمیان، من که از خدام تک تکشون بیام پای مصاحبه بشینم تا شرحشون کنم، باشون گفتگو کنم. اونها عادت دارند که با پای میکروفون مصاحبه کنن، یعنی نه با روزنامه نگاری که بخواد ازشون پرسشگری بکنه. آقا سوال آخر، الان تکلیف جامعه، تکلیف اپوزیسیون در فردای این سیرک انتخابات چه خواهد بود؟ آیا ما مسیرمون رو ادامه خواهیم داد؟ اون سرخوردگی و اون افسردگی که در جامعه داره روز به روز بیشتر میشه، چه برنامه‌ای واسه این داریم و بحث و برای سازماندهی و شکل گرفتن یک تشکل ملی که واقعا کار عملیاتی انجام بده، چه برنامه‌ای داری، چه پیشنهادی داری، چه راهکاری داری؟ اون مسیری که روبروی ما وجود داره این هستش که باید جمهوری اسلامی رو سرنگون کرد. هیچ مسیر دیگه‌ای وجود نداره که به یک جای مناسبی برسه. برای همین حالا اگر که در یک بازی هم فردی، گروهی افسرده بشه یا نه، در اصل مسیر تفاوتی ایجاد نمیکنه. راجع به سازماندهی هم، سازماندهی که به هر حال از یه چیز جادویی که نیستش، که همین افرادی که حضور دارن هر میزان فعالیتی که میخوان بکنن، اگر میخوان روزی 1 ساعت فعالیت بکنن، میخوان هفته 1 ساعت فعالیت بکنن، میخوان ماه 1 ساعت فعالیت بکنن، بسیار مفیدتر خواهند بود اگر این فعالیت رو در چارچوب یک جمعی انجام بدن. این جمع میتونه یک جمع کوچیکی از دوستان و آشنایان باشه، میتونه یک جمع بزرگتری از همفکران باشه و از دل همین ها هستش که سازماندهی شکل میگیره. من فکر میکنم نگاه خیلی از ما به سازماندهی انگار که یه چیز جادویی و اینها هستش. نه، سازماندهی همین هستش که ما بتونیم با هم کار بکنیم و انرژی های در واقع جدایی که داریم رو به هم وصل بکنیم برای اینکه یک اثر مهمتر و بزرگتری بذاریم. من خیلی هم معتقد نیستم که آدم میشه یا خوب هست که ما یک چیز کلی درست بکنیم که در واقع همه رو اون تو جمع بکنه. این معمولا بیشتر تنش درست میکنه. همین الان برها در درون این جریان ملی
گروه های مختلفی هستن، حالا 2 تا 3 تا 4 تا هر قد که هستن. به هر حال افرادی که حضور دارن به یکی از اینها نزدیکترن دیگه، خب برن با اینها همکاری بکنن. حالا این باعث میشه که این 2 تا 3 تا 4 تا گروهی که هستن اینها قدرتمندتر بشن و چون به هر حال به هم از نظر فکری اینها نزدیک هستن، علیرغم همه این مشکلات فردی که ممکنه که اعضای این گروه ها در بعضی مواقع با هم داشته باشن، نهایتاً از دل همین رقابت و همکاریشون به نظر من میتونه یک اون چیزی که ما بهش میگیم سازماندهی جمعی در بیاد. من تصور میکنم که منیت، سهمخواهی، توهم و خودداناپنداری افراد برخی از فعالان سیاسی که تصور میکنن میتونن برای یک جامعه 90 میلیونی خط و مشی مشخص بکنن و یا اینکه بیان با شاهزاده رضا پهلوی به عنوان تنها آلترناتیو ملی ایرانیان عکس یادگاری بگیرن و بعد برن پشت پرده کارهای دیگه بکنن و رفتارهای دیگه بکنن که تناقض داشته باشه با گفته‌های شاهزاده رضا پهلوی و با اهداف ملی و ملیگرایی، یکی از دلایلی است که سبب میشه ما نتونیم کارهای جمعی انجام بدیم، کار تشکیلاتی انجام بدیم. جدا از اینکه آموزش تشکیلاتی ندیدیم، ما اصلا سیستم آموزشی در جمهوری اسلامی طوری نبوده که کار روش تحقیق به ما بیاموزن، روش کار تشکیلاتی و کار گروهی به ما بیاموزن. جمهوری اسلامی هم خودش هیئتی مدیریت شده، هم سیستم آموزشی هیئتی بوده. اصلا اون تعریف‌های آکادمیکی که در جهان وجود داره در جمهوری اسلامی در 45 سال گذشته نبوده و اگر افراد اندکی هم دارن این کارو میکنن یا تربیت شده سیستم آموزشی غرب هستن، یعنی در خارج از ایران آموزش دیدن، یا اینکه خودشون خود معرف رفتن تحقیق کردن، یاد گرفتن که چگونه رفتار بکنن. صحبت پایانی اگر چیزی داری میشنوم. خیلی ممنون از وقتی که من دادی. نه آقا برای چی ممنون، من وظیفه‌مه. من از تو ممنونم که اول صبح صدای نکره و خراشیده منو تحمل کردی، روزت رو با صدای من شروع کردی. و ملت ایران، در پایان خدمتتون عرض کنم که درد و بلاتون به جونم. ملت ایران بی قضا بلا باشید. ملت ایران مرواتون به همه روز جمع. و قبل از که پایانم بگم، آقا لایک کن، کامنت بذار، در سوشال مدیا خودت به اشتراک بگذار و بچه‌ای که بیرون از ایران هستید پایین سوپر چت و تانکس رو بزنید. الان فکر کنم نزدیک به 5 ماه 6 ماه شده که سیستم استودیو مشکل داره، نتونستیم عوض بکنیم. چرا؟ چون اسپانسر، فاند و هیچ چیزی نداریم که بیاد سرمایه گذاری بکنه که بتونیم سیستم استودیو رو عوض بکنیم. کم کم دیگه همتون دارید عادت میکنید که فقط صدای مهمان ها و عکسشون باشه و تصویرشون نباشه و این اصلا خوب نیست. با مجله تصویری سینما رکس صدای مستقل شماست، از صدای خودتون حمایت بکنید. و در نهایت اینو گفتم، درد و بلاتون به جونم، اون بی قضا بلا باشید و اینا هم گفتم. آقا جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.